به نام خالق هستی، ناخودآگاه جمعی و کهن الگوها، فصل 3، پارت 4. در این صورت گفتگو کاملا یک جانبه است. در این صورت گفتگویی درونی وجود ندارد و در عوض پاسخ در رفتارهای آن دیگری، یعنی به صورت رویدادی بیرونی مشخص می شود. کیمیاگران آن را در تغییر مواد شیمیایی می بینند. بنابراین اگر یکی به دنبال دگردیسی باشد، آن را در دنیای بیرون و در ماده کشف می کند که تحولش برای کیمیاگر واضح و آشکار است. گویی فریاد می زنند من دگرگونی هستم، اما بعضی ها آنقدر باهوشند که بفهمند این دگرگونی خود من است، اما نه دگرگونی شخصی، بلکه دگرگونی چیزهای فانی وجودم و تبدیل آن به چیزی جاودان است. این دگرگونی پوسته فانی مرا می شکافد و در آن نوع زندگی که از آن خودش است از خواب برمی خیزد. این دگرگونی قایق خورشید را به سوی بالا می برد و مرا هم همراه خودش. این ایده بسیار قدمت دارد. در مصر اولیا نزدیک اسوان روزی یک مقبره یونانی باستانی را دیدم که تازه کشف و نبش شده بود. درست پشت در ورودی آن گور سبد کوچکی از جنس حصیر بود و در آن بدن چروکیده نوزاد تازه به دنیا آمده قرار داشت که آن را در تکه پارچه‌ای مندرس پیچیده بودند. معلوم بود که زن، یکی از کارگران، با عجله بدن فرزند مرده‌اش را در آخرین لحظه در گور مرد نجیب زاده گذاشته است، با این امید که وقتی آن مرد وارد قایق خورشید میشد تا دوباره به زندگی بازگردد، کودک نیز در رستگاری او شریک است، چون کودک در منطقه مقدس دفن شده که محدوده بذل رحمت الهی است. 4. برخی از نمادها که فرایند تحول را نمایش می‌دهند، من به عنوان مثال شخصیتی را انتخاب کردم که نقش بزرگی در عرفان اسلامی دارد. نام او خضر، مرد سبز پوش است. او در 18مین سوره قرآن به نام کهف حضور دارد. کل این سوره درباره راز تولد دوباره است. غار محل تولد دوباره است، یعنی همان حفره پنهانی که فرد برای تازه شدن در آن اقامت داشت. قرآن در این باره میگوید می توانستید ببینید که خورشید در سمت راست غار آنها غروب می کرد و وقتی غروب می کرد از سمت چپشان می گذشت، در حالی که آنها 7 نفری که خوابیده بودند در وسط قرار می گرفتند. وسط همان مرکزی است که جواهر در آن قرار دارد و همان جایی که چله نشینی یا آیین مذهبی یا دگرگونی رخ می دهد. زیباترین نوع این سمبولیسم در معابد میترایی و در تصاویر کیمیاگری از مواد دگرگون شونده که همیشه بین خورشید و ماه قرار می گیرند مشاهده می شود. تمثیل‌های مصلوب شدن عیسی نیز معمولاً از همین الگو
جوانی جاوید بهره‌مند شدند. این نکته به ما کمک می کند تا دریابیم که با داستانی اسرارآمیز سر و کار داریم. سرنوشت شخصیت‌های مقدسی که در این داستان حضور دارند خواننده را مجذوب می کند، چون داستان فرایندهایی موازی را که در ناخودآگاه وجود دارند شرح می دهد و از این طریق آنها را دوباره وارد حیطه ضمیر خودآگاه می کند. برگشتن به سرچشمه و اصل به مثابه دستیابی دوباره به نیروی جوانی است. داستان اصحاب کهف با چند نکته اخلاقی ادامه پیدا می کند که به نظر نمی رسد ارتباط چندانی با آن داشته باشند، اما این فقط ظاهر امر است. در حقیقت این تفسیرهای اخلاقی درست همان چیزهایی هستند و برای کسانی که نمی توانند خودشان تولد دوباره را تجربه کنند و باید فقط به پندهای اخلاقی قانع شوند، یعنی فقط از قانون پیروی کنند لازم است. سپس پندهای اخلاقی با داستان موسی و خدمتکارانش جاشو بن نون ادامه می‌یابد و موسی به خدمتکارانش گفت جستجویم را متوقف نمی کنم تا به جایی برسم که 2 دریا به هم می رسند، حتی اگر به مدت 8 سال در سفر باشم. اما وقتی به جایی رسیدند که 2 دریا به هم می رسید، ماهیشان را فراموش کردند و ماهی از راه نهری وارد دریا شد. و وقتی آنها در ادامه سفرشان از آن محل عبور کردند، موسی به خدمتکارانش گفت صبحانه من را بیاور، چون از این سفر خسته شدم. اما دیگری پاسخ داد ببین چه بر من رفته است. هنگامی که روی آن صخره استراحت می کردیم ماهی را فراموش کردم. فقط ممکن است شیطان حواسم را پرت کرده باشد. ماهی هم به طرز خارق‌العاده‌ای وارد دریا شده است. بعد موسی پاسخ داد این همان جایی است که به دنبالش بودیم. پس آنها از همان راهی که آمده بودند بازگشتند. بعد آنها یکی از بنده های ما خضر را دیدند که رحمت و دانش خود را شامل حالش کرده بودیم. موسی به او گفت آیا می توانم همراهیت کنم تا شاید برای هدایتم بخشی از دانشت را به من بیاموزی؟ اما او یعنی خضر پاسخ داد تو تاب آن را نداری که همراهیم کنی. تو چگونه می توانی در مقابل چیزهایی که آنها را نمی فهمی صبر کنی؟ موسی گفت اگر خداوند بخواهد تو مرا صبور خواهی دید و من نباید در هیچ چیز در برابر تو نافرمانی کنم. او گفت اگر قصد داری همراهیم کنی نباید درباره هیچ چیز سوال کنی تا زمانی که خودم درباره آن برایت صحبت کنم. هر دو به راه افتادند، اما به محض آنکه سوار کشتی شدند خضر همراه موسی کف کشتی را سوراخ کرد. موسی با تعجب فریاد زد چه کار عجیبی کردی؟ آیا کشتی را سوراخ کردی تا مسافرانش را غرق کنی؟ او یعنی خضر پاسخ داد به تو گفته بودم که مرا تحمل نمی کنی. موسی گفت فراموشکاریم را بر من ببخش، چون سوال کردم از من خشمگین نباش. آنها به سفرشان ادامه دادند تا به جوانی رسیدند. خضر او را کشت و موسی گفت تو انسان بیگناهی را کشتی که کار بدی نکرده بود. مطمئناً جنایت شرورانه‌ای مرتکب شدی. خضر پاسخ داد مگر نگفته بودم که تو تحمل کارهای من را نداری؟ موسی گفت اگر باز هم از تو سوالی پرسیدم ترکم کن، چون استحقاق آن را دارم. آنها به سفرشان ادامه دادند تا به شهری رسیدند. آنها از مردم کمی غذا خواستند، اما مردم آنها را مهمان نکردند. آنها دیواری را یافتند که نزدیک بود فرو بریزد. خضر آن را تعمیر کرد. موسی گفت اگر می‌خواستی می‌توانستی برای کاری که انجام دادی مزدی طلب کنی.
خضر پاسخ داد: اکنون زمان آن رسیده که از هم جدا شویم، اما پیش از آن دلیل کارهایم را که نتوانستی در برابر آن شکیبایی نمایی برایت توضیح می دهم. بدان که آن کشتی به ماهیگیر فقیری تعلق داشت، من به کشتی صدمه زدم، چون در سرزمین آنها پادشاهی که همه کشتی ها را به زور غصب می نماید. در مورد آن جوان، پدر و مادرش هر دو از مؤمنان راستین بودند و می ترسیدیم که او آنها را با شرارت و بی ایمانیش گمراه کند. خواسته من این بود که پروردگارشان به جای او به آنها پسر دیگری بدهد که درستکارتر و شایسته تر باشد. در مورد دیوار، آن دیوار به دو پسر یتیم شهر تعلق داشت که پدرشان مرد درستکاری بود. در زیر آن گنجی برای آنها نهفته بود. پروردگارت با لطف خود فرمان داده که هنگامی که آنها به بلوغ برسند گنجشان را از زمین بیرون بیاورند. آنچه انجام دادم از سر هوس نبود. معنی چیزهایی که تو در برابرشان صبور نبودی همین بود. این داستان بست و توضیح داستان اصحاب کهف و مشکل تولد دوباره است. موسی مردی است که جستجو می کند، یعنی انسانی که در جستجوست. او در سفر زیارتش با سایه‌اش که همان خدمتکار یا انسان سطح پایین تر است همراه می شود. جاشوا پسر نون است که نامی برای ماهی است و نشان می دهد که اصل جاشوا از اعماق آب و در تاریکی دنیای سایه به وجود آمده است. جایی که دو دریا به هم می رسند. همان محل مورد نظر است که می توان آن را کانال سوئز دانست که در آن دریاهای غربی و شرقی به یکدیگر متصل می شوند. به عبارت دیگر این همان مکان میانی است که قبلا در توضیحات نمادین با آن برخورد داشته‌ایم، اما انسان و سایه‌اش در ابتدا از اهمیت آن آگاه نبودند. آنها ماهیشان را فراموش کردند که منبع ساده تغذیه‌شان بود. ماهی به نون اشاره دارد که پدر سایه و نفس انسان است و از دنیای تاریک آفریننده بیرون می آید. ماهی هم دوباره زنده می شود و از سبد بیرون می پرد تا راهش را به سوی زادگاهش یعنی دریا پیدا کند. به عبارت دیگر نیا و خالق غیر انسانی زندگی خود را از ضمیر خودآگاه انسان جدا می کند. رویدادی که معادل از دست رفتن روان غریزی است. این فرایند نشانه آن نوع جدایی است که در روانشناسی بیماران روانیت کاملا شناخته شده است و همیشه به وجهی بودن طرز فکر ضمیر خودآگاه ارتباط دارد. با این وجود، با توجه به این حقیقت که پدیده‌های عصبی چیزی جز فرایندهای طبیعی اغراق شده نیستند، نباید توجه کرد که پدیده‌های مشابهی نیز در زمینه‌های عادی مشاهده می‌شود. این همان مسئله معروف از دست دادن روح در میان انسان‌های اولیه است که در بخش کاهش شخصیت انسان مورد بررسی قرار گرفت و به زبان علمی آن را کاهش سطح دماغی می‌نامند. موسی و خدمتکارش خیلی زود متوجه می‌شوند که چه اتفاقی افتاده است. موسی خسته و گرسنه روی زمین می‌نشیند، بدون شک احساس کاستی می‌کند که توضیح روانشناسانه‌اش پیش از این آمد. خستگی یکی از رایج‌ترین نشانه‌های از دست رفتن انرژی یا لیبیدو است. کل این فرایند چیزی بسیار معمول را نشان می‌دهد که همان ناتوان در تشخیص لحظه‌ای است که اهمیتی حیاتی دارد، بنمایه‌ای که در بسیاری از قالب‌های اسطوره‌ای با آن برخورد می‌کنیم. موسی در می‌یابد که به طور ناخودآگاه منبع زندگی را یافته و سپس آن را از دست داده است.
که می توانیم آن را به عنوان شهودی مهم در نظر بگیریم. ماهی که آنها قصد خوردنش را داشتند محتوای ناخودآگاه آنهاست که به وسیله آن ارتباط با مبدأ مجدداً برقرار می شود. او کسی است که تازه متولد شده و زندگی تازه ای را شروع کرده است. همانطور که تفاسیر میگویند این امر با برقراری رابطه با آب حیات مشخص می شود. با بازگشتن به دریا ماهی بار دیگر یکی از اجزای ناخودآگاه می شود و فرزندانش به دلیل داشتن فقط یک چشم و نیمی از سر از سایر ماهی ها متمایز می گردند. کیمیاگران نیز از ماهی عجیبی در دریا سخن میگویند. ماهی گردی که پوست و استخوان ندارد و نماد عامل گرد، جرم، سنگ جاندار، فیلیوس فیلاسیوفورم است. آب حیات معادل آب جاوید در کیمیاگری است. این آب را به دلیل داشتن خاصیت احیا کنندگیش می ستایند. علاوه بر آن خاصیت حل کردن همه مواد جامد و لخته کردن همه مایعات را دارد. در تفاسیر قرآن آمده است که در نقطه‌ای که ماهی ناپدید شد دریا خشک شد و رد پای ماهی روی زمین آنجا همچنان قابل مشاهده بود. خضر در میان جزیره‌ای که از این طریق به وجود آمده در مکان میانی نشسته است. در یکی از تفاسیر صوفیانه آمده است که او بر تختی از جنس نور در میان دریای بالایی و پایینی در جایگاهی میانی نشسته بود. به نظر می رسد که ظهور خضر به شکل اسرارآمیزی با ناپدید شدن ماهی در ارتباط است، اما این گمان با توجه به این حقیقت تایید می شود که تفسیرها منبع و منشأ زندگی را به جایگاه تاریکی منتسب می کند. اعماق دریا تاریک است. تاریکی معادل نگردو سیاهی در کیمیاگری است که پس از کنیو نکشیو وحدت روی می دهد. یعنی وقتی زنی مردی را به درون خود می کشد، سنگ نماد وجود جاودان از نگردو حاصل می شود. علاوه بر آن ظاهر اولیش مانند چشمان ماهی است. خضر به خوبی می تواند نماد خود باشد. خصوصیات او بر این امر دلالت می کند. گفته می شود که او در غاری به دنیا آمده است، یعنی در تاریکی. او کسی است که عمری طولانی دارد، کسی که دائما مانند ایلیا خود را احیا می کند. او هم مانند ازریس به وسیله ضد مسیح قطع عضو می شود، اما می تواند دوباره به زندگی بازگردد. او با آدم دوم قابل قیاس است که ماهی دوباره زنده شده با او همزاد پنداری می شود. خضر مشاور است، یک پاراکلیت، و برادر خضر به هر حال موسی او را به عنوان دارنده هوش هوشیاری و آگاهی برتر میپذیرد و از او راهنمایی میخواهد. در ادامه کارهای غیرقابل فهمی انجام میشوند و نشان دهنده آن است که چطور توجه به ایگو در مقابل هدایت برتر خویشتن از طریق دخالت در سرنوشت و دگرگون کردن آن واکنش نشان می‌دهد. این داستان برای نوآموزی که قابلیت دگرگونی را در خود دارد و برای مؤمنین فرمانبردار، داستانی آموزنده و عبرت‌هایی مبنی بر آن است که در برابر اعمال غیرقابل درک قادر متعال لب به شکوه نگشاید. خضر نه تنها نماد خرد برتر است، بلکه روش و عملکردی را نشان می‌دهد که با خرد و منطق متعالی او تناسب دارد. هر کس که این داستان اسرارآمیز را بشنود متوجه می شود که در جایگاه موسی جستجوگر و جوشوا
فراموشکار قرار دارد و داستان به او نشان می‌دهد که چطور تولد دوباره‌ای که موجب جاودانگی می‌شود روی می‌دهد. مشخص است که موسی یا جاشوا دگرگون نمی‌شوند، بلکه ماهی فراموش شده دچار دگرگیسی می‌شود. جایی که ماهی ناپدید می شود زادگاه خضر است. وجود جاودان از چیزی معمولی و فراموش شده و در حقیقت از چیزی نامحتمل به وجود می آید. این همان بنمایه آشنای تولد قهرمان است و لازم نیست در اینجا بررسی شود. هر کس که انجیل را بداند به یاد عیسی می افتد که در آن بنده خداوند توصیف می شود و نیز به داستانهای انجیل درباره تولد عیسی خواهد اندیشید. شخصیت قوی ماده یا خدایی که موجب دگرگونی می شود در داستانهای گوناگون مذهبی تعریف شده است. مسیح نان است، ازریس غله، موندامین ذرت و غیره. این نمادها با حقیقتی روانی همراهند که به وضوح از دیدگاه خودآگاه فقط به معنای چیزی که باید با آن شبیه سازی شود، اما ماهیت واقعیش قابل چشم پوشی است. نماد ماهی بلافاصله نشان می‌دهد که چیست. این همان تأثیر تقویت کننده محتویات ناخودآگاه است که با تزریق دائمی انرژی سرزندگی خود را حفظ می‌کند، چون ناخودآگاه انرژی خودش را تأمین نمی‌کند. این ریشه ضمیر ناخودآگاه است که قابلیت دگرگونی را دارد و ناپیدا و نامرئی است، یعنی ناخودآگاه، هرچند که برای خودآگاه به ما احساسی را می‌دهد که برایمان بیگانه است، غیر ایگو است. پس کاملا طبیعی است که به وسیله شخصیتی بیگانه مشخص شود. بنابراین از این سو بی اهمیت ترین چیز است و از سوی دیگر چنان به طور بالقوه از تکامل دایره واری برخوردار است که ناخودآگاه فاقد آن است و این از همه چیز مهمتر است. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.